سلام حالتون چطوره؟ سارا هستم. به کانال سارامون خیلی خوش اومدید. بذارید بریم سراغ ویدیو هیجانی و خفن ارباب حلقه ایمون. امروز میخوام 8 نژاد اصلی سرزمین میانه تو داستان ارباب حلقه رو براتون معرفی کنم. فکر میکنه چه نژادایی رو میخوام معرفی کنم؟ پس در ادامه با من همراه باشید ببینیم شما هم قبول دارید این 8 نژاد خیلی مهم هستن تو دنیای ارباب حلقه ها یا نه. ولی اول از همه بریم سراغ یه تریلر خفن، بعدش برگردیم سراغ این 8 نژاد. میخوام بگم یکی از جالبترین ویژگی‌های هر داستان فانتزی تنوع شخصیت و نژاد تو دنیای داستانه. این ویژگی رو به خصوص تو سرزمین میانه خلق شده توسط تالکین میبینی که تو 2 سری ارباب حلقه و هابیتا توسط پیتر جکسون ساخته شده که دنیاهای فانتزی تالکین رو به صورت فیلم به نمایش درآورده. حالا فرقی نمیکنه که شخصیت محبوبشون هابیتا باشه، انسان‌ها، الفا یا دورفا. دنیای تالکین از این نظر متقاعد کننده است که از انواع موجودات استفاده کرده تا یک داستان فوق‌العاده رو روایت کنه. تو سرزمین میانه انواع نژادها زندگی میکنن که این تاریخ و شخصیت‌های متفاوت و مخصوص به خودشونو دارن. پس بزن بریم سراغ معرفی اولین نژاد. انسان‌ها که توسط الفا به اسم آسانی شناخته میشن دومین نژاد مهمی هستند که توسط ایلوواتا همون خدای دنیای تالکین تو ابتدای دوران اول به وجود اومدن. به محبت اونا نعمت انسان‌ها گفته میشه که همون فناپذیریه، چیزی که باعث میشه زندگی اونا معنی داشته باشه. با اینکه همه انسان‌ها ریشه مشترک دارن ولی گروه‌های زیادی از انسان‌ها به وجود اومدن. زمان و مکان باعث شده تا اونا از همدیگه جدا بشن. یکی از مشهورترین گروه انسان‌ها دونداین‌ها نام دارن. دونداین‌ها بیشتر به خاطر چرخه طولانی زندگیشون به طور متوسط 100 سال شناخته میشن. همونطور که تو ویدیو قبلی درباره آرگون حرف زدم، آرگون هم یکی از شخصیت‌های اصلی ارباب حلقه ها از گروه دونداین هاست. فکر میکنید نژاد بعدی چه نژادیه؟ فکر میکنم اصلی ترین و مهمترین نژاد هم باشن. پس بذارید بریم سراغ معرفیشون. و قبلش لطفا اگر دوست داشتید کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که قرار حسابی بتره کنیم.
الفا که 3 دوره قبل از انسان‌ها به وجود اومدن، اولین فرزندان ایلوواتارن، اولین نژادی که خدای برتر برای آرداب به وجود آورد. الفا که عموما به عنوان الار شناخته میشن، مشهور به عاقل‌ترین و زیباترین موجودات سرزمین میانه هستن. اونا نسبت به بیماری در امانن، مگر اینکه کشته یا دچار ناامیدی عمیق بشن. برای همیشه زنده میمونن و الفا وقتی به اوج وضعیت فیزیکی خودشون برسن دیگه از نظر ظاهری افزایش سن ندارن. برخی از الفا تو داستان ارباب حلقه ها مثل الرون و گالادریل هزاران سال عمر کردن. این نژاد با داشتن حواس کلی بهتر نسبت به انسان ها و به شدت سبک قدم بودن شناخته میشن. الفا در واقع ترکیب بی‌نقصی از قدرت و ظرافتن. برخلاف انسان‌ها و الفا، دورفا توسط ایلوواتار به وجود نیامدن. خالق اونا آلی نام داشت، یا آینو که مسئول شکل دادن به جنبه‌های مختلف دنیای ایلوواتار بود. در کنار مشهورترین مخلوقات آلی یعنی خورشید و ماه، دورف‌ها بهترین مخلوقات اونن. قبل از اینکه هر نژاد دیگه‌ای به وجود بیاد، حتی الفا، آلی اولین دورف‌ها رو تو زیر یک کوه از سرزمین میانه به وجود آورد. ولی قرار بود الفا اولین نژاد سرزمین میانه باشن. برای همین 7 دورف اولیه در حالت سکون قرار گرفتن تا زمان اونا برسه. دورفا اربابان سنگ‌هان و تو معدن خیلی ماهرن و همینطور استادان معماری محسوب میشن که درون و زیر کوهستان‌های قولاسا کاخ‌های باشکوهی به وجود آوردن. دورفا از نظر قد و قامت کوتاه و درشت هیکلن، ولی با پایداری و انرژی پایان ناپذیر خودشون وضعیت بدنیشون رو جبران میکنن. هابیتا یه نژاد فانی هن که اکثرا تو طی دوران سوم تو شایر زندگی میکنن. ریشه اونا یکم نامشخصه، ولی گفته میشه که اونا ابتدا از مناطق شمالی سرزمین میانه تو پایین دست‌های دره‌های اندوئین اومدن. اکثر هابیتا به جایی که در آخر تبدیل به شایر شد نقل مکان کردن. اونایی که تو دره‌ها باقی موندن به اسم استورها شناخته میشن. اون دسته از هابیتا که اسمیگل به اونا تعلق داشت. هابیتا میتونن کارهای شگفت‌انگیزی انجام بدن و شجاعت فوق‌العاده‌ای از خودشون نشون بدن. هابیتا مشهورن که دنبال ماجراجویی نیستن. اونا بیشتر ترجیح میدن یه زندگی آرام پر از غذا، نوشیدنی داشته باشن، دور از دردسر دنیای بیرون. ولی همونطور که بیلبو بگینز و فرودو بگینز نشون دادن، هابیتا میتونن باعث شگفتی همه بشن. اورکا توسط مورگوت اولین ارباب تاریکی به وجود اومدن. مورگوت اونا رو به عنوان سربازای پیاده نظامش تو به دست آوردن سرزمین میانه خلق کرد. اولین اورکا با دزدیدن الفا و شکنجه اونا تا حدی که تغییر پیدا کنن و تبدیل به شکل هیولا و بعد اورکا شدن به وجود اومدن. این نژاد با ویژگی‌های بدذاتی، بیرحمی شناخته میشن. اورکا شرارت خالص و خدمتگزارانی عالی برای هر ارباب تاریکی هن. چه این ارباب تاریکی مورگوت باشه و چه ساورون. با اینکه اورکا معمولا از انسان کوتاه‌ترن، ولی دست‌ها و دندونای نیش بلندی دارن که باعث ظاهر تهدیدآمیز اونا میشه. اونا چیز زیبایی به وجود نمیارن، ولی سلاح و ابزارهای شکنجه و بیرحمی بی‌نقصی میسازن. شرارت اورکا به قدری عمیقه که به خاطر ذات قاتلشون ممکنه به همدیگه خیانت کنن تا جان کسی رو بگیرن.
انتا به عنوان چوپانای درخت‌ها به درخواست یاوانا یه والار که مسئول تمام چیزهای رشد کننده تو آردا بود تو سرزمین میانه قرار گرفتن. این نژاد همیشه دارای آگاهی بود، ولی پس از اینکه الفا شروع به گفتگو با اونا کردن یاد گرفتن تا صحبت کنن. انتا مسئول محافظت از جنگل‌های خاص در برابر اورک‌ها و خطرات دیگه بودن و یکی از قدیمی‌ترین موجودات سرزمین میانه محسوب میشن. انتا موجوداتی درختگونن که بیشتر و بیشتر به درختایی که از اونا محافظت میکردن شبیه شدن و تو طول زمان ظاهرشون تغییر کرد. زمانی انت‌های مؤنث وجود داشتن ولی تو طول زمان گم شدن و با اینکه انت‌ها هنوز دنبالشون بودن ولی هیچ جای خبری از اونا نبود. خیلی خوب، موجود بعدی ترول‌ها هستن. ترول‌ها موجودات بی‌عقل و انسانگونه هستن که توسط مورگوت کمی پیش از دوران اول به وجود اومدن. هدف از خلق اونا انجام خواسته های زشت مورگوت بود. ترول‌ها عقل و هوش نداشتن تا جوری که بتونن به خوبی به دستورات مورگوت گوش بدن و تمام خواسته‌هاشو انجام بدن، حتی اگه به قیمت جون خودشون تموم میشد. ترول‌ها در ابتدا از سنگ‌ها به وجود اومده بودن. به این ترتیب توسط روشنایی روز میتونن به سنگ تبدیل بشن که خبر خوبی برای بیلبو تو طی اتفاقات داستان هابیتا بود. اونا خیلی قدرتمند و بیشتر درشت هیکل بودن ولی شدیداً احمق بودن و تماما به نمایش قدرتشون به عنوان سلاح اصلی خودشون وابستن. با اینکه بارو وایت‌ها تو فیلم‌های ارباب حلقه‌ها حضور نداشتن ولی تو کتاب‌های تالکین هستن. اونا موجوداتی از جنس تاریکی هستن که توانایی تغییر ظاهر دارن. بارو وایت‌ها جایی که خیلی دور از شایر نیست و بارو دانز نام داره اقامت میکنن. بارو وایت‌ها تو تاریکی زندگی میکنن چون که خورشید دشمن اصلی اوناست. این موجودات تقریبا شبیه ارواح دیده میشن با چشمای سرد و نافذ و دستای اسکلتی. صداشون وحشتناک و دلخراشه ولی به نحوی باعث هیپنوتیزم میشه. اگه شخصی گیر هیپنوتیزم بارو وایت‌ها بیفته به تاریکی کشیده میشه تا توسط شمشیری توی قربانگاه کشته بشه. خیلی خوب، اینم از معرفی 8 نژاد اصلی دنیای تالکین. به نظرتون چطور بود؟ شما از کدوم از این نژادها خوشتون میاد؟ نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. تا یه ویدیو دیگه، دوستتون دارم. خدافظ.